سلام به همه شما فارس زبانان در کشورهای ایران، افغانستان و تاجیکستان. سلام به شما رهبرای تحول آفرین و مدیرایی که به دنبال عملکرد واقعی هستید. امروز میخوام درباره یه عامل سمی و خاموش صحبت بکنم که نوآوری و سرعت سازمان شما رو از بین میبره. بهش میگن بازی سرزنش. تو خیلی از سازمان‌ها وقتی یه پروژه شکست میخوره یا حتی یه هدف مالی محقق نمیشه، اولین سوال این نیست که چه چیزی میتونیم یاد بگیریم، بلکه اینی که چه کسی مقصره. این بازی سرزنشه، سمی‌ترین مانع برای مسئولیت پذیری. وقتی فرهنگ سازمانی بر پیدا کردن مقصر متمرکز بشه، کارمندا یا همون کارکنان شما انرژی خودشون رو صرف دفاع، پنهانکاری و حتی توجیه میکنن به جای اینکه اون رو صرف حل مشکل بکنن. اما مسئولیت پذیری واقعی چیه؟ این فراتر از انجام دادن کارهاست، به معنی مالکیت کامل نتایجه. یعنی پذیرش اینه که مثلا من مسئول خارجی هستم که موفقیت آمیز باشه و چه قرار مثلا شکست خورده باشه. توی ویدیوی امروز من 4 تا رکن اساسی برای ساخت یه فرهنگ مسئولیت پذیری رو میخوام بررسی بکنم که توی اون سرزنش متوقف میشه و مالکیت 100% نتایج به یک هنجار تبدیل میشه. ازتون خواهش میکنم تا انتهای ویدیوی امروز من در محمود بیز یوتیوب همراه من باشید. یه سوال بپرسم همین الان، چرا انسان ها از پذیرش مسئولیت تفره میرن؟ میخوام جوابشو بهتون بدم که هر کدومش ممکنه مثلا چیزای خلاقانه براتون تو ذهنتون ایجاد بکنه. اولین بحثی که وجود داره ترس از پیامدهای منفیه. در سازمانی که در اون پذیرش شکست به معنی تنبیه یا حتی اخراج یا حتی تحقیر، افراد به طور طبیعی مکانیسم دفاعیشون فعال میشه. میگه من مقصر نیستم، مشکل از تیم بازاریابی بود، مشکل از تیم فروش بود، مشکل از بخش مالی بود. رهبر باید محیطی امن ایجاد بکنه تا افراد بتونن شکست ها رو بدون ترس از مجازات گزارش بدن. بحث دوم بحث عدم وجود تو هدف هاست. وقتی اهداف مثلا همون OKR ها رو که قبلتر با هم دیگه صحبت کردیم اینا مبهم باشن، هیچ کسی احساس مسئولیت نمیکنه، احساس مالکیت هم نداره. اگه نتونیم دقیقاً بگیم چه کسی مسئول چه نتیجه‌ایه، در زمان شکست همه میتونن بگن این وظیفه من نبوده. مسئولیت پذیری بدون وضوح وجود نداره و در نهایت الگو برداری از رهبره. بازی سرزنش از بالا شروع میشه. اگر رهبرای ارشد همدیگر رو یا تیم‌های خودشون رو قرار باشه مقصر بدونن، این رفتار سمی به سرعت توی سراسر اون سازمان رشد پیدا میکنه، تکثیر میشه. رهبرا باید اولین کسایی باشن که در زمان شکست مالکیت کامل اون رو میپذیرن، که البته الان دارید میبینید توی مملکت ما، توی کشور ما، مدیرانی که خطای انجام میدن به هیچ عنوان مسئولیت رو نمیپذیرن. اما شما الگو برداری بکنید از رهبری که داره این کار رو انجام میده. این رهبران ارشد سازمانتون رو به جایی برسونید که اونها مسئولیت کامل و مالکیت کامل اون شکست رو بپذیرند. راهکارهای عملی برای نهادینه‌سازی این مسئله میخوام بهت بگم. 4 تا رکن ساخت فرهنگ مالکیت و مسئولیت پذیری وجود داره. اولیش وضوح 100% توی اهداف و نقش است. مسئولیت پذیری باید قابل اندازه‌گیری باشه. هر نتیجه یا همون KR توی OKRهای سازمان باید یک مالک واحد و مشخص داشته باشه. وظایف بین تیم‌ها نباید همپوشانی داشته باشن. وقتی هدف حالا چه محقق بشه چه محقق نشه و مالک، حالا چه کسی مسئولیه چه کسی مسئول نیست، این شفاف باشن، امکان فرار از زیر بار مسئولیت رو یقینا از بین میبره. رکن بعدی رکن بازخورد بدون سرزنشه. در زمان شکست تمرکز جلسه باید از چه کسی این کارو کرد، به چه چیزی باعث شد این اتفاق بیفته و چطور میتونیم سیستم رو اصلاح بکنیم تغییر پیدا بکنه.
از تکنیک تحلیل ریشه‌ای باید استفاده بشه. شکست رو به عنوان یک داده و نه یک قضاوت شخصیتی باید ببینیم. اگه کارمند بدونه که شکست به معنی اخراج نیست، اما تکرار اون به معنی عدم یادگیری، راحت‌تر ریسک میکنه و مسئولیت رو میپذیره. پس این رو فراموش نکنید. رکن بعدی رکن پیگیری مستمر و مداخله زودهنگامه. رهبر مسئولیت پذیر کسی نیست که فقط در پایان 3 ماه بیاد نتایج رو نگاه بکنه. مدیرا باید پیگیری های منظم و هفتگی داشته باشن. اگه پروژه‌ای از مسیر خارج شد، مدیر باید فورا مداخله بکنه برای رفع مشکل به چه منابعی شما نیاز داری. اگه این کار اتفاق بیفته نشون میده که مسئولیت پذیری یک فرایند مداومه و میشه نتیجه گرفت که وقتی این اتفاق افتاد که این مسئولیت پذیری تبدیل به یک فرایند مداوم باشه، میشه گفت که دیگه اصلا به یک مجازات پایانی ختم نمیشه. و رکن آخر رکن مدل سازی توسط رهبریه. ببین اگر یک شکست بزرگ تو سطح سازمانی اتفاق بیفته، مدیر عامل باید اولین نفری باشه که واسه بلند بگه من مسئولیت شکست تیمم توی این حوزم. ما از اون یاد میگیریم و تغییر میکنیم. این اقدام تمام فرهنگ سازمانی رو از ترس رهاش میکنه و به همه مجوز میده تا صادقانه در مورد اشتباهی خودشون بیان و صحبت بکنن. ساخت فرهنگ مسئولیت پذیری اصلا آسون نیست، اما تنها راه برای ساخت یک سازمان با عملکرد بالاست. مسئولیت پذیری به معنای عدم ترس از پیامدهای شکست نیست، چون میدونید که تیم شما به جای سرزنش بر حل مشکل و یادگیری متمرکزه. مسئولیت پذیری پیش نیاز این بحث نوآوریه. ازتون میخوام الان که صحبتام داره تموم میشه، تو جلسه بعدی که با تیمتون برقرار میکنید، وقتی مشکلی پیش اومد، به جای پرسیدن که مثلا چه کسی مسئول این اشتباهه، بپرسید چه سیستمی ما رو توی این وضعیت قرار داد و ما به عنوان مالکان این فرآیند چطور میتونیم اون رو برای هفته آینده بهترش بکنیم. همین تغییر کوچیک توی زبان میتونه بزرگترین تغییر فرهنگی رو برای سازمان ما رقم بزنه. ممنونم که این زمان رو صرف تقویت این رکن اساسی توی سازمانتون کردید. همراه من در کانال محمود بیزر یوتیوب باشید با ویدیوهای بعدی. شب روز خوبی داشته باشید تا ویدیوی بعد. خداوند یار و نگهدارتون.